دوستا و خمای گل سلام. امروز هم یک مصروف روز داشتم، لیکن واپس در طرف خانه که میمادم تقریبا یال 2:30 بجه روز است. دیگه تمپریچر از مو بعد از بسیار دیره بعد از بلی زیرو که است above زیرو در انگلیسی اگر ما بگم آسان‌تر برای گفتگو از ما. امروز 8 سلسیوس است. بزم خاطر یک گلوب برفا در آو شد. باز موسم هم قسمت خوشگوار است که تو دلت میخوای که گفته انگلیزا که است دیپ برید بگیری، یا مثلا که است غوج نفس بکشی، عمیق نفس بکشی. از عمیق نفس که میکشی فول انسان بالکل انرژایز میشه، فول متر انرژی تو بحال میشه. دیگه امروز خاطر یک لحظه گفتم برو استادشم کم الان که اوریه هفته و نی است، لیکن گفتم یک لحظه که است کم بشنم اینجا نفس عمیق بکشم، کم خزدیر که مثلا یاد خانه بوده، یاد کار بوده، یا اسکول بوده، یا گاڑی بوده، در هر چیز که بوده مطلب بند منی کمره بوده، در بیرو زیاد نبوده. دیگه امور کم تر هوای بهار خو نشده توالی تر بعضم هوای تازه که است کم نفس بکشی. خب به هر حال مقصد از ما این نبود که امروز موسم که حال گفته در اردو که مو اکسپریشن داره قدش موقع بیان کنم. می در طرف خانه که میادم یک چند روز بود مطلب ذهن مر مشغول کردت، لیکن ما کسی میخواستم قدش مو شیر کنم. قص خاص گپ نیست و قص مطلب پیچیده گپ نیست، بالکل ساده هوا هم کسی میچله که امروز مرم کسی شور میده بخشش باشه دیگه. قص خاص گپ نیه، لیکن مو ارتقای شعوری یک انسان را کست نشان میدن. مطلب یک ذاتی تجربه از ماست، گفتم بیان کنم شاید برای بسیار نوجوان دوستا یک است کارآمد باشه، چرا که اونایی که عموم رزمه است یا اونایی که از عمر رزمه که در عمر از نه کلانتر است، اونا از تجربه از ما تیر شده، اونا کست یک گلوک چیز را کست ریالایز مونه. لیکن برای نوجوان دوستا کست باید اونا از این تجربه ها تیر شنه تا از این نتیجه برسه. بزم خاطر ما گفتم بیل ما ذاتی تجربه از خود شیر کنم، شاید برای نوجوان دوستا کست چشم گوشا باشه، چرا که مور یقین که زمان که مو نوجوان بودی کسی گوار مور نگفتد. اونایی که از این تجربه تیر شده دم شاید از معاشره ترس مخورد، یا شاید طرف محسوس میکرد که اگر مو ای گوار قد معاشره شیر کنی مردمای تر مور کسته نگاتیو خیال کنه درباره کردار مو، یا شاید درباره عقاید مو مطلب پرسش شونه. خودشم خبر استن که من معاشره حاضر کسته تفتیش عقاید هر کس مطلب خود فرض خیال نکنه، مطلب تفتیش عقاید دیگر کنه. یعنی هر کس تفتیشی افسر جور میشه، پلیس جور میشه در جان مردم گو گب بگه که فر مثال کسته در حساب کنه مطابق ذهن از نه، مطابق برداشت از نه از مذهب مطلب کم صحیح نباشه. گاه مردم کسته تفتیش عقاید را چیزانه کوشش نکی عقاید مردم کسته صحیح کنه. بزمزو خاطر ما گفتم ما ذاتی تجربه از خود قد دوستاقم قصه کنم، شاید کسته برای یک گلوک کلیر شنه که یار این طریقه که مومنی، این رفتار که مطلب مومنی، این طریقه که مومنی این کسته برای معاشره نقصان ده است، برای معاشره حاضر کسته نقصان ده است. مو خود مزدیست از خود یک معاشره درو خلق منی که منیزو کسته زندگی ها را برای خودون هم برای آینده نسل هم کسته تلخ من، یا شاید مو بنیاد یک در معاشره را مو بیلی دا آینده اگر اختیار معاشره مو دیست خودون باید شاید معاشره از خود خور مو کسته از دیست از خود خود در طرف انتشار کسته ببری. چرا یک گلو کارار گلو گبار که مو علم ازنی خواه اصلا داز حال فهمیده نمیشه، چرا که حال مو راز که بسته که مو زیر دیست است، دیگه از ولی از مو بالا دیست است، دیگه از سر از مو زور فیصله کردنی والا مو نی، فیصله کردنی والا دیگه مردم چای تو در کویته میشنی، ایران میشنی، افغانستان میشنی، در یوروپ میشنی، هر جای میشنی، اونایی که فیصله کردنی والا مردم است در اختیار که دارن اونا مو نی، مو کس زیر دیست است. لیکن اگر یک روز د اختیار د دیست مو باید که مو بگیار مو چی رنگ معاشره جور نیم، قانون جور کردنی والا مو باشی، بلی قانون عمل کد، قانون را امپلیمنت کردنی والا مو باشی، بس شاید معاشره از مو ای رفتاری کردار گفتاری که امروز مو داره او روزا کسته دم رایز مو کسته چیزا جور میشه.
حساب کنو که خاری را جورم شبریز مو کسته. خب مقدمه کلوی بور کسته طرف اصل موضوعی ترسته که از لحاظی سوشیالوجی ما خبر نیم دوستا چه خاص خواندم، ما خودم زیاد نخواندم لیکن امو کم بیسیکس که تو میخوانی مطلب یک طریقه که اونا مونه طریقه کاری است که مطلب اگر تو یک فرد هستی، تو اگر میخوای یک معاشره رو بفهمی یک طریقه کاری است که تو فرد رو توغنی کوشش چر که فرد رو فهمیدوش آسان است بزمور تو کسته پهلاونی در سطح معاشره کسته امزو خاطر ما ذاتی تجربه خود خورم بگم بس تو امیر آدم کسته میتن تو کلان کنی یک حصه معاشره رو بفهمی چر که یک کلان حصه معاشره خوی بویش کسته رنگی ازموری ما نمیگم 100% است لیکن یک کلان حصه خوی بوی ازمو یک است چر که ما یک ماحول کټشت یک کلچر داره، یک زبان داره، یک رنگ عقاید داره، یک رنگ تجربات داره، جمعی تجربه های جمعی کسته اگر باد کسته کیمره مرچپا نکنه چر که باد درو کسته تیز میشه نیتم. خب تجربه از مذهبی است که یک زمان که من نوجوان بودم تا نظر ما خود جوان خیالم شاید دوستا کسته منی معاشرت مو چیزی مزاقم جوړ به هر حال یک زمان که مطلب مو نوجوان بودم مطلب از لیاز مطلب نوجوان که ما در ذکر شرمون که مطلب تو شعور تو ماده فهم تو مطلب خوب شده لیکن تبالی کسته ناپخته ده زی سنس کسته تو ناپخته نی که تو عمیق فهم از چیزا کسته نداره چر که اکسپوژر کلو نداره نه زیاده من خانده زیاد مردمان موش نکده تجربه شخصی انسانم کسته بسیار کمه بس خامخواه سوچ انسان ده زور لیول کسته بسیار گفت انگریزی میگه شلوه مطلب کسته بسیار در سطحیه. او زمان یار خطیبا که میماد فرمسال کسته مو کسته بسیار تاثیر مرافتی چای که مثلا خطیبا ایرانی بود رنگی آقای کافی وره که مو گوش میکردی تو که مطلب چر که مو میستوری ازو اندازی بیان ازو شدت گفتار ازو مطلب خطابت ازو کسته زور میشه نه تاثیر خطابت چی مرافتی یعنی دیگه زبان هیپنوتایز میشه مو بسیار متاثر میکرد. یا فرمثال مو کتابایی که میخواندیم ما چند کتابای آیت الله دستغیب را که خواندم بسیار کسته تاثیر انسان کسته موره. یا فرمثال کسته خطبایی که مثلا کسته ذاکرایی که مطلب از طرف پنجاب و کراچی که کویته میماد که مگفت انداز بیان از نقد آزرگو مولای آزرگو مختلف بود دیگه بسیار کسته چرکی بسیار جذباتی خاص طور پر مگفت یک چندن آیت قرآن کوٹ نه یک چندن حدیث یک چندن واقع که کوٹ نه بود لیکن اور جوش خطابت که منیش است نه بس همزو خاطر مو چرکی تاثیر مرافتی دماغ از مو کسته او اثر دماغ از مو کسته فرمثال کسته صلاحیت زیر نداشت که مطلب مو کسته اور بشنی انالیتیکل والا کسته سوچ کنی یعنی مو کسته صرف ایموشن والا اکسپیکت بلی دماغ از مو کسته بلی جذبات از مو کسته زیادتر اثر انداز میشد. یا امیتر دیچ منده باشه که ما جانل شاه کاظمی عادت بالکل پورا کویتا لوٹ کرده دیگه تقریبا مطلب مقصدی کویتا از ما است که جامعه شیعه را مادر گفت میستم بسیار متای تاثیر مرافتی. خب فاست فورورد اینالی که مطلب درو تایم کی تیر میشه بس نه صرف کسته شیعه وش کدم خود مختلف سنیار وش منی بس تو کسته مختلف علمای عیسایر کسته وش منی مختلف علمای یهودی کسته وش منی حتی کم اکسپوژر ده هندو بودیستام است بس درو فهم از ما درو چیز میشه فهم از ما درو ایتر میشه که منی مسلمانه کسته مو تو غنی مطلب خو تمامی میکنه مطلب قرآن چی اگسته حدیث صحیح مطلب منیش اختلاف است مطلب برای ریکوردینگ شی لیکن حدیث خو حضرت محمد دیگه اکثر شی مطلب یک گفته از ناکسته و جایش هم است که اجتماع هم است نه که مثلا کسته تمامی مطلب قبول داره باز چیزار کسته خو اختلافی چیزا هم داره منیش به هر حال مطلب سورس خو یگه نه منبع خو یگه نه که مطلب تم که قرآن بز حدیث دیگه بز دیگه خلاصه منبعش خو یگه است لیکن تو امزی که مطلب مردما قرآن کوٹ منه بور حدیث را یک طرف بل بور مود حد قرآن بگی دیگال تو تر مردما میگنی که از قرآن کوٹ شده و او کسته کوشش نکی طرفی ما
اخلاق یک انسان है, मतलब फोकस एक चीज़ است की कुरान रही तो कोट न की मतलब ذاتی ग्रोथ یک انسان मतलब یک فردی نشونما یک شخص رکسته فردی نشونما شخصی فوکس یکسته یک انسان میگن که توتally فوکس شده است آدم است که مقصد قرآن تو کوٹ کی نشو بده کی ساینسی کتاب است मतलब طرفی ساینس و چیزا که است طرفی ترقی و پروگرس که است روشان بعض مردمار متون کی قرآن رای تر استعمال نه کی مثلا که است معاشره باز خرابیاش که است برو درکن لیکن بعض مردمار میگن قرآن رای تر استعمال نه کی ثابت کنه که یک حصه معاشره مردم که است بالکل که است قابل کشتوه تو نار که است باید که است خودون چور بکشی خانهش در بدی خانهش قبضه کنی خاتونوش کنیز جور کنی بعض مردمانش سلیب کنی در بدی پایش منتی کنی دستایش منتی کنی خلاصه انواع و اقسامی علال کنی انواع و اقسام سزاها که است تو که است دده میکنی دیگه تو که مثلا که است تو بس مطلب یعنی قرآن یک شخص دیپیند منه بله فهم یک شخص بله برداشت یک شخص کی سطحی ہے سوچ منه مطلب که زیاد چیزا نداره قرآن ازو بسیار ساده ہے بسیار چیزه لیکن یک انسانی که خود کامپلکس است مثلا آدم است که از لحاظ لیترلی والا که است از لحاظ خواندو بسیار کامپلکس ہے ازو قرآن رم کی بیان نم کامپلکس بیان یک انسانی که دیپ نالجی تاریخ داره او که وقت قرآن بیان او که است یک دیپ تاریخی نالج رم از دل قرآن برو داره اگر او مطلب ساینسی داره او قرآن را ذکر از انریچمنت از این سینس که مطلب یک بلوک متریال از من ساینس برو داره قد از او که است نشان میده پس امزو خاطر ما که توخ کدم گفتم یار قرآن خصوصی یگا اوریجنش خود یک است لیکن قرآن هر انسان دزیلی از فرق است که برداشت از او انسان و برداشت یک انسان دیپیندونه بله چی قضا خود از او کامپلکس است و زمزو خاطر وقت کی ما گابی مختلف تایپی مسلمانان زدم مختلف که مطلب قرآن را کست برای مختلف بعضیا کست قرآن را برای سازندگی استعمال نه سازندگی مطلب دزی سنس که مطلب منی معاشره کست معاشری ترقی بده یا غربت را ختم کنه طرف ازو کست مورا بعضیا کست برای زی کی تعلیم را کست چیزا کنه لیکن بعضیا کست اپوزیت نه بعض مردما کست مگمو برای که تعلیم را پابندی ده انتر که مطلب طالبان کردن نسبی مردم که تعلیمش بلش پابندی زده یا تعلیمی جدید را که دمرایش که گرفتو بعضی آیر استعمال نه برای که قد اقوام دوستی جور کنه وش منن که مطلب مگه کوشش نه که قد یهود و نصارا دوستی کنه بس بعضی کس اور جور نه که یهود و نصارا بکشه دیگه مردم کس بکشه کافر ثابت کنه بکشه حتی یک کسی مسلمانان خب مگم نه مطلب تو یک قرآن را از دلش هر انواع و اقسام برداشت کسته تو میتونه داشته باشی و این صرف ده حد قرآن نه کسته ده حد تورات هم میترسته انجیل هم است کتابای هندو هم است بودیست هم است پس امزو خاطر کسته انال مثلا اگر ما مثلا نال یک یهودی خو یک عالم یهودی او طرف قرآن اگر تو نه او دیپند دی او چیز مقصد داره اگر مقصد زو باشه نه که مطلب یک مسلمانان را ختم کردنی کشتنی د موضوع علاقه اختیار و دل قرآن ترگبار برو بدرنه که مگیار تو اینا بدترین انسان هاست اینا خطره برای انسانیت تو میت نر مٹاو باید نار مٹاو گمو نه کنی انسانیت خطره سیم اون مقبر کسته تو لیکن اگر اون مقصد زو باشه که مثلا کسته مسلمانای کی د علاقه شسته اونار تحفظ بده اونار ترقی کنه یا اینتگریت کنه سی معاشره چور کنه وز دل قرآن ترگباش نشوم نه یار این بهترین کتابه برای انسان کسته بهترین چیز است تو مطلب یک فرد دیگه کسته میتن قرآن را خلاف است استعمال کنه میتن تو را د سپورت کنه و زمین چیز تو کسته دمنه انجیل مگر توغنی یا بایبل مگر توغنی این میترسته اصلا ما از دل بایبل تر توغ میتن بگم کیاره و آدمایی که اینا بدکارترین انسان هسته یا اینا جنایتکارترین انسان هسته اینا فل خطره برای انسانیت تو میتن کسته باید نار مٹاوش نه لیکن تو اگر ور بخوای برای پروموشن برای اینتگریشن برای چیزا استعمال کنی تو میتن از دل فل خوب کبام کسته برو درکن امی گبر تو میتن دوباره توراتم کنی امی گبر تو دوباره بزمزو خاطر تو توغ منی عیسائی هم منی هندو هم منی بودیست هم منی اسلام هم کسته او تر عالم هست که اونای چیزار استعمال نه برای زی که یک
مردمایی که اونا از لحاظ سیاسی خزانه اختلاف در برای میٹھاو کدویز نام استعمال نه، اونایی که سیاسی والا حمایتیش است اونا رو برای پروموشن چم استعمال میکنه. پس ما مقصد تمام از این استوری رو که ما مطلب گفتم برداشت از ما اینال چیز است بعد از این قض صلاح مطلب بعد از گروه ما که نوجوان بودم زیر تاثیر خطیبا رفتی ذاکرا رفتی. پس او زمان که اپروچ از مو بود طرف مذهب طرف قرآن موم گفته حق و باطل یال که ما توغ بودم درو گفتم این یک کلانترین خودفریبی است. چرا خودفریبی است؟ تر خود خورتو من یک دانه باکس بند می‌کنی نه. مثلا اگر تو بگیرم حمایتیش است تو میگی تو اگر یک فیصله کردنی باشه که این کتاب حق است این مذهب حق است یا ما مطلب حق است بس تو صرف طرف از کتاب توی تر تو منی یعنی مطلب خودفریبی در این سنس است که تو او کتاب را سلکتیو تو منی ای تر تو منی. فر مثال اگر تو مسلمانی تو قرآن را تر تو منی که ترویزی قرآن کست تو ثابت کنی که او چیزی که تو باور داری او صحیح است دیگه چیزایی که مردمی که زو بیروسته اونا تمام غلط باید اونا کست بس وقت که تو فیصله کردی که اونا غلط است بس باید اونا میٹھاو مشن چرا که او سی میٹھاو والا شم است بس امو طریقی صحیح هم که کرے فیصله نه یار این کتاب که ما باور دارم اینی کست حق است و دیگه باطل بزو هم زوال هر پروچ در امزو خاطر مایر مگمی خودفریبی است. پس ما اینال که اینی قص کلان اینی مطلب دینی لیول کرسدم دیگه اینال یقین کو خطبار کی گوش ما 2 منٹ 3 منٹ زیاد گوش نمیتن چای کی عیسائی باشه مسلمان باشه چیزا باشه چر کی یکدم ما کست انلیس که مطلب وہ ایک نالیجیبل انسان باشه خوب ڈیپ مطلب تاریخ علمی تاریخی شی خوب ڈیپ باشه علمی زبان شی خوب ڈیپ باشه علمی فرهنگی شی خوب ڈیپ باشه سیاسی شی اقتصادی شی خوب و او تا نقطه ها زدی لزو برو بدرنه که برای از ما نو باشه. پس توخ کنال مثلا ما کسته درو فرمثال اگه انسان که قرآن درو انترپریت نه یا مثلا انجیل مونه یا فرمثال تورات مونه یا فرمثال اگه مذهبی کتاب درو مونه ما درو خود ازو کتاب را درو توغ نمونم ما درو علمیت ازو شخص را کسته ما درو برش توغ منم برداشت ازور کسته توغ خود توغ نمی شاید برداشت داره که برداشت مختلف هست از ما و انترستینگ ایسیش هسته. تو خنالی دیگه برای ازمو کسته ازو لیولی که مطلب تو گفتم نه که مطلب تو خود بند مکدی که صرف یک هی اپروش داشتی حق و باطل والا کسته ازو تو کسته برو بدر بشی مگه تو خنی یک کتاب است نه که بسیار مطلب لکایی دزو سنس شده که مطلب تو یک میتونه بگی که یار یک دنه خوب کتاب دزو سنس است که برای تمامی اپیلینگ است برای تمامی اپیلینگ است یک خوب زبردست لیترری ورک لیترری کار است. پس امزو خاطر ما نه قرآن را کسته باز مردم هستم گیار تو باید کسته مذهب کسته مردماری ترنه اترتنه باز مردم هم گئی فایده بازی هم نقصان است. ما میگم تو کنه فایده یا نقصان یک چیز دیپندبلی برداشت یک انسان مطلب این تر فالتو کتاب نہیں کہ مطلب تور پرتو کنی چر کہ مطلب میلیون ها انسان ازو کسته انسپریشن کسته میگره لیکن دیگه لیکن اگر تور بگی که فرمثال امی جوابی تمام سوال است در نظر از ما کسته ایم کسته غلط است مطلب غلط دزی سنس کسته ما میگم که نیه حقیقت چی است که نیه دیگه پرکتیکلی که مطلب موتو منی امونایی که فول مگم مو کسته فول عالم قرآن است ریزه سر ریزه مسئله مسائل حل نمیتونه دیگه ریزه سر ریزه مسائل کسته اپروچ کسته نداره و او معاشره‌ای که مطلب بنیاد خشته چای که مطلب مسلمان معاشره باشه عیسائی معاشره باشه یهودی معاشره باشه هندو باشه بودیست باشه تو اون که انواع و اقسام اقتصادی سیاسی مسائل داره د بنیاد فرهنگی مسائل داره تکنولوژیکال والا مسئله داره مسائل خبرو بدر نمیتونه اونا مجبور طرف ریسرچ بوره طرف تحقیق بوره طرفی بله دماغ انسان کسته مور ریلای کنه د بله ټیلنت انسان مور ریلای کنه نسبت ازی که بله کتاب کسته کنه. پس اینالی ما که درو مو کسته هم کتاب را کسته از ذکر دک مطلب مو بله خود کتاب ریلای کنم
ما کس بله ٹیلنٹ انسانی منو متر که مطلب ما شما بار بار درو مثال که اگر گودن خطیب مایه گودن ذاکر مایه او خو که بیان نه ما درو طرفی خطابت زور توغنم هنر زور کس ما توغنم طرز بیان زور توغنم بر گهرایی علم زور کس ما توغنم گهرایی برداشت گهرایی فکر زور کس ما توغنم نسبت از اینکه مطلب این کتاب را کس ما درفش توف کن چرا پورا کتاب خطور پڑھاو نم نو یک سلکتیو حصیش کسته میگره او صرف برداشت است خود طور کسته دور بیان یا علم کسته ما این علم منی معاشره که مطلب شما یک لوگ مردمان کسته که مردمان گو گپ کی میزنه یا فر مثال چای که مذهبی کار نه یا فر مثال غیر مذهبی گو کار که مون یک دم مردمان جوش ما جذبه ما پس پشت زو کی طرف زو کی ډبل منه دیگه ما واپس هم کنه یادایم کسته داد ما مو زمان که مثلا انسان کسته که تو خامی تازه کسته چیزا ما دی هر چیز از تو سطحیه فکر و سوچ انسان کسته سطحیه برداشت انسان سطحیه و انسان درو مگه یار اینی چیز کسته حق است باید دیر کسته تو اگر مو تور بچاو نکنی کسته از دست مورا تبام شه و تور فرض خیال نکی چیزا کنی نظر از ما اینی برداشت معاشره طرفی چیز بگم برداشت معاشره کم منه و معاشره کس طرف انتها پسندی مبره و وقت که ما مطلب بعض دوستا اینجا کس باید یک چیز کلیر کنی بخشش باشه ویدیو کم دراز میشه دور دراز میشه بعض مردمای تر سوچ منه که وقت اگر تو مگیار تو معاشره مو طرفی برداشت رم درو گپش میزنی مطلب چی است که مو طرفی بیبندوباری موری به طرفی بد اخلاقی کست موری یا طرفی مغربی کلچر موری یا طرفی نه مقصد از مای دنیست مقصد از ماست که درو بعضیاش د ویدیو درو خیر تا پرتو کنه که بریم مقصد از مای است که تو برداشت باید کست مو بفهمه که یک انسان که یک برداشتی که از او چیز داره و دیپند منه بله فهم از او و فهم انسان ها کسته و تایم کسته گرو منه پس همزو خاطر کسته و تو بیتر نمیتنه که فهمی این پوره انسان ها یک معاشره ده یک لیول بایلی پس همزو خاطر کسته این طرف نمیشه که پوره معاشره تو تمام شی عالم باشه یک معاشره متشکل از عالم است جاهل است نادان است آدم لیکن اکثر د منی گروت است او که عالم هم است او که عالم تر مشوي که جاهل است اور تایم جهالت چې کم مشه طرف علمی چې زیاد مور تجربه چیزش مور مطلب معاشره گرو منه شرط یه که مطلب مو بلیزو که است برداشت که است داشته باشی و هر انسانی که مطلب ما او لازم مطلب خود اکسپرس منه پیش روی ما بسیار جرأت خو میخواد و دیومی تر است که او سوچ و فکر از او اوور تایم که است بهتر میشه شرطی است که مطلب کنورسیشن از مو گفتگوی از مو استایل چیزی از مو راهنمایی والا باشه تنقید از مو که است معنا ما خلاف تنقیدیم نقد خوب گبسته لیکن برای زی باشه که یک انسان را تو طرف گروت مبری مثلا نمیتر که مطلب معنال در وقت شما میگم متوخ منال ما یک ذاتی تجربه از خود رو میگم که نوجوان بودی موج طور تاثیر مرافتی اینال که موست نقطه نگاه از مو کست بدلیش ده طرز برداشت از مو بدلیش ده مطلب یک عالم که ما یک ذاکر که ما یا فرمثال از هر مذهب از هر طبقه فکر باشه ما گوش نمیشم لیکن ما در گوش نمیدم که یار می درو گو چیز غلط ثابت کنه یا صحیح ثابت نه یا فرمثال کست چیز ما تر که بار میگم ما علمیت زور توغنم ما برداشت زور توغنم نقطه نگاه زور توغنم طرز بیان زور کسته توغنم هنر زور کسته توغنم علمیت زور توغنم مطلب از منی است که فرمثال گو کسته که قرآن را بگو وای ما کسته درو بگم اینی آدم قرآنه نه قرآن مختلف است یک انسانی که قرآن را بیان او مختلف انسان است انجیل مختلف است یک عالم عیسایی که او بیان او مختلف انسان مختلف چیز است دیگه همزو خاطر میگم یک آدمی که در باره قرآن گپ میزنه چه که شیعه باشه سنی باشه وهابی باشه هر چیز باشه رنگیز مور ساده عام انسان باشه او برداشت از خود از قرآن بیان و قرآن را بیان نمونه یعنی گپ اگر مطلب شما فهمیده باشین یا فرمثال که ما درباره اسلام گپ میزنم ما برداشتی از خود از اسلام گپ میزنم مطلب ما اسلام را درو دربارهش گپ نمیزنم
یک انسانی که درباره عیساییت گپ میزنه، درباره یهودیت گپ میزنه، درباره هندو گپ میزنه، اونا اصل بیان نمونه او مذاهب را، او کس برداشت از خود خورمونه و همینطور معاشره هم که مطلب یک تشکیل معاشره که میشه او برداشتی از او معاشره از او چیز است، از او نقطه، از او حساب کنه، از او مذهب است. این تو نال شما تو که طالبانی اسلام رو تو که او برداشتی اوغو، برداشتی علمای اوغو از اسلام است. او اسلام خو نیه، ما خو اسلام ما نمیگم، برداشتی از اونای یا فرض مثال اگر ایران است او خو برداشتی علمای ایرانی دیگه از چیزا. او فول فرق نه از اونایی که دونه لبنان است و اونا فول فرق نه از اوی که مود رو برداشت از اسلام کسته. نه خو متر کسته عیساییت هم کسته تو کنه منی هر ملک تو بر اونای کس فیلیپینا که ما اینجا فول پریشان میشم میگه چی رنگ عیساییت که در امریکا است. یا فرض مثال اونای کس پاکستان ما خو گوش کردم عیسایی کس پاکستان آمدن اینجا میگه یخی د عیساییت نمیلکه اینا فول مختلف برداشت نه عیساییت نه خو تو کنه مذهب یک مذهب کتاب خو یک کتاب است لیکن و آدمایی که پرکتیس نه تو من نقطه لگاز نه اونا مختلف است. اگر این قدر کست شما فهمیدین بس شما کست معنی برداشت رم کست مفهمید و معنی عدم برداشت رم مفهمید و اگر ایتر شما داشتین شما کست خبر بدین که بله برداشت های مختلف کست شما منی معاشره شما جگه بود، پس انسان ها شما موقع میدین که اونا کست نشونما داشته باشه، گروه داشته باشه، پیش بایه و در آخر کست کنورسیشن گفتگویی که منی مختلف برداشت ها میشه از دیل ازو تو یک بهتر معاشره در نظر از تو پیدا میتونه. یک بهتر معاشره مطلب شد است که یک جایی که گنجایش نشونمای هر قسم برداشت کسته از چیزا باشه، هر انسانی از خود آزادی داشته باشه. در آزادی در سنس که مطلب فیل کنه که ما جگه است برای از ما که مطلب ما کست گرو کنم پیش برم ایتنی که مردم ها ترس بخورم تر که مطلب ما بیان کردم تو خیال ما روی دروی کمره شتا گپ خورم میزنم شاید مردم ها تاخیر شتو نکنه که باید ما دور دراز میشه انداز بیان از ما خوش نه طرز فکر از ما اختلاف کنه، لیکن یک کلان حصه معاشره است که گفتم هم عمر از ما است، عمر از ما کلان است، لیکن ترس مخورم روی دروی کمره ما نمیتونه که بزنه نمیتونه حالا که تنی که اونا گپ ندارن گپ داره، لیکن اوز معاشره کست از خاطر ترس مخوره که اونگا معاشره مر جج بنا مردم ها مر خیال نه که تو کم مومنی، کم مسلمانی، کم خوب انسانی دیگه اینی تر قصه است دیگه. خب موسم توالی هنوز خوب است که از ما کم بخشش باشه دور دراز شد ویدیو کسته دیگه ما کسته زیاد وقت شمار کسته نمیگرم. بعضا مطلب خبر می حساس موضوع است دیر یک کلوک دوستا کسته میتونه سوال باید، میتونه اعتراض باید، میتونه یکو برداشت داشته باشن که از ما کده مختلف برداشت داشته باشن. اگر از ما برسنین اختلافی باشه، ده حمایت باشه، کرتیسیزم باشه، هر چیز باشه، سوال باشه، ما خوشحال میشم. یک جهان تشکر.